درود دوستای گلم، خوش اومدین به چنل خودتون. تو این قسمت انواع پایه بافت و نماد اونا رو تو نقشه بهتون آموزش میدم. ممنون میشم که من رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید که هر زمان ویدیو آپلود شد شما مطلع بشین. خب برای شروع زنجیره رو میگیم. هر کسی قلاب به نحوی میگیره، اما به نظر من این مدلی راحت تره. نخ و دور انگشت اشاره میچرخونیم و بین انگشت وسط و شست نگه می‌داریم. قلاب از بالا و داخل نخ به سمت خودمون میچرخونیم و نخو از داخل حلقه ایجاد شده بیرون میکشیم. خب گره اولیه ایجاد شد. نخو از داخل گره های ایجاد شده بیرون میکشیم و به این ترتیب زنجیره میزنیم. خب بست یا بافت نامرئی. برای این بافت نخ رو از اولین پایه یا زنجیره به پایه مد نظر یا زنجیره مد نظر به طور یک جا بیرون میکشیم. به این صورت. برای بافت پایه کوتاه در ابتدای کار یه زنجیره میزنیم که معادل یک پایه کوتاهه. بعد نخ رو از روی زنجیره یا پایه زیرین بیرون میکشیم. دو نخ رو یکی میکنیم و تا آخر میبافیم. اینم از پایان کار. برای بافت پایه ساده در ابتدا دو زنجیره میزنیم که معادل یک پایه ساده است. نخ رو دور قلاب میندازیم و هر سه نخ رو یک جا یکی میکنیم. دوباره نخ رو دور قلاب میندازیم و از پایه زنجیره بعدی نخ رو میگیریم و مجدد هر سه نخ رو یکی میکنیم. اینم پایان کار. اینم نماد بافت پایه بلنده. برای این بافت در ابتدا 3 زنجیره میزنیم که معادل یک پایه بلنده. نخ رو دور قلاب میندازیم و یه نخ از پایه یا زنجیره زیری میگیریم و این بار 2 تا یکی 2 تا یکی میبافیم. و اینم پایان کار. نماد پایه بلند دوبل یا پایه دوبل. برای شروع این بافت 4 تا زنجیره میزنیم. نخ رو 2 دور قلاب میچرخونیم و یک نخ از پایه زنجیره زیر میگیریم و 2 تا یکی 2 تا یکی 2 تا یکی میبافیم. به نحوه بافت دقت کنید و تا آخر ببافید. اینم از پایان کار.
اینم نماد پایه سوبله. برای شروع این پایه 5 تا زنجیره میزنیم. دقت کنین هر سری زنجیرها اضافه میشه. و نخ رو 3 بار دور قلاب میچرخونیم و یک نخ از پایه یا زنجیره زیری میگیریم. حالا 2 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی و پایه بافته شد. به همین صورت الی آخر. اینم از پایان کار. پایه چوب یا پایه بلند 4 تایی. برای بافت این پایه در ابتدا 6 تا زنجیره میزنیم و نخ رو 4 بار دور قلاب میندازیم. و یه نخ هم از اون زنجیره یا پایه زیری میگیریم و مثل پایه های قبلی 2 تا یکی 2 تا یکی میبافیم تا انتها. اینم پایان کار. خب دوستان، ممنون میشم که با لایک و ساب از چنلم حمایت کنین و اگر سوال یا نظری داشتین حتما تو قسمت کامنت ها با هم در میون بذارین. روز خوبی داشته باشید. بدرود.